بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب به درس سوم گروپ استایل خوش آمدین. دو ویدیو گذشته ما شما در ارتباط با استایل بود، موضوعات مختلف رو مربوط به استایل ما شما کار کردیم. درس امروز ما شما نظر به عنوانش How to create a custom style، چطور میتونیم ما شما یک استایل خودمون ایجاد کنیم. یعنی در لیست استایل ها قرار میگیریم، میبینیم استایل های مختلف خودش وجود داره، با شکل بلت اند شارت، بلت اند استایل گفته میشن اینا کلشان. اگر استایلی که ما در اینجا میسازیم اینا رو به نام کاستم استایل میگن. ما چطور میتونیم در این لیست یک استایل خودمون رو ایجاد بکنیم و در اونجا اون رو ذخیره بکنیم؟ برای اینکه ما شما استایل بسازیم دو روش ما شما داریم. یک روش برش میگن سیمپل، دیگه برش میگن ادوانس. در روش سیمپل خونه به شکل ساده استایل ساخته میشه که اول کار میکنیم. در روش ادوانسش ما شما میتونیم که نوعیت ساختاری و نوعیت تطبیقیش هم مشخص بکنیم. بعد نوعیت ساختاری و نوعیت تطبیقی چی است؟ در ویدیوهای گذشته اگه چی براتون گفته بودم که نوعیت تطبیقی هم هست. مثلا ما شما بعضی پاراگراف هایی داریم که استایلشان نوعیت تطبیقیشان اگر کاراکتر باشن بالا یک لغت تطبیق میشن، در حالی که اگر نوعیت تطبیقیشان پاراگراف باشه زمان شما تطبیقش میکنی بالای کل پاراگراف تطبیق میشه. کل طریق ادوانس ما شما میخوانیم. خب حالا ما برای ساختن یک استایل اول برای روش سیمپل کار میکنیم. خب سگن برای ساختن استایل جدید ما شما چی کار میکنیم؟ در این صفحه یک متن نوشته بکنید، یک موضوع رو نوشته بکنید. اما متنتان اما موضوعتون یک استایل بدین. طور مثال برای میگیم که متن ما شما اندازش باید سایزش باشه 28 بولد باشه، رنگش هم مثلا جگری میخوایم. امیر میخوایم من حیث یک استایل اون ذخیره بکنیم. چه رقم کار میکنیم؟ حالا میام در بخش لیست استایل ها در این ما شما یک دکمه داریم برای create a style. سعی کنیم دو روش که ما شما گفتیم روش سیمپل و ادوانس هر دو تاش از اینجا کار میشه. خب سیمپل چه کار میکنیم؟ اینجا کلیک میکنین. مثلا برای راحتی فقط سعی کنین عنوان just create a new style from formatting. فقط یک عنوان برای میتیم. طور مثال میگم عنوانی ازی باشه به نام my style 1. در این سه دکمه داریم. اگر هیچ نمیخواستین خب کنسل براش میگین. در مثال پشیمان میشین یا میگین یک تغییرات دیگه هم میخوایم. در مثال ما متوجه میشیم میگم والا اینجا یک اندرلاین هم میخواستم بدم، پس حالا اینجا ایجاد نمیکنیم، من میره کنسل میگم خب یک اندرلاین میره میتم دوباره پس میرم اونجا. پس میریم سر کریت استایل کلیک میکنم. خوب وظیفه کنسل. حالا اگه این استایل مورد علاقه تان هست، بعد از اینکه براش نام دادین، طور مثال برای میگیم نامش باشه مای استایل 1، بعضی فقط برای چی میگیم اوکی گفتنی سگن در لیست استایل ها با نام مای استایل 1 در اینجا چی میشه؟ ذخیره میشه. این حالا یک کسی اگه خواسته باشه که بالای متنش یک استایل تطبیق بکنه میتونه استایل خود کامپیوتر تایتل، ساب تایتل، هدینگ 1، هدینگ 2 یا به استایل مای استایل 1 انتخاب بکنه. خب حالا ما استایل ساختیم، اما کدام وقت متوجه میشیم میگیم اگر مثلا من یک تغییرات دیگه نیاز داشته باشم، در مثال میگم من می اندرلاین زیر نمیخوایم، خوب نمیگه، یا می رنگ زیر یک رقم دیگه میخوایم، باز چی میکنیم؟ پس در صفحه متن تان تغییر بدین. در مثال میگم اندرلاین نمیخوایم و رنگ نوشته رو ما میخوایم مثلا به رنگ سبز باشه. حالا چی کار میکنیم؟ بالای خود استایل کلیک راست میکنیم. اینجا دکمه برای ما شما نشان میده update my style 1 to match selection. وقتی ما شما کلیک میکنیم my style 1 که استایل ما شما رو چی میکنه؟ update میکنه و سلکشن مچ میکنه، هر دو تاش به هم مچ میکنه. حالا سکن استایل تغییر کرد، یعنی هر زمانی که ما شما استایل خواسته باشیم چنج بکنیم، مثلا برای راحتی تغییراتی که در استایل ایجاد میکنید، در مثال میگم اندرلاین داشته باشه و یک تغییرات دیگه باز ایجاد میکنیم، میگم رنگش باشه مثلا به رنگ بلو، باز دوباره سر استایل کلیک راست میکنیم، براش میگین اپدیت استایل. دایرکت استایل چی میشه؟ اپدیت میشه. یعنی برای تغییر استایل بعد از ساختنش از اینجا رو میتونید چی کنید؟ برای اپدیت بکنید. خوب بود روش سیمپل ساختن یک استایل. خب استایل رو که ما شما ساختیم، گفتیم اگر ما شما خواسته باشیم دیش تغییرات بریم، در اینجا تغییرات رو ایجاد کرده، بالاش کلیک راست میکنیم میگفتیم اپدیت. اون رو میشد مثلا بالای خود استایل کلیک راست بکنیم، بخش مودیفای بریم، تغییراتی رو که میخوایم در اینجا در رنگش، نوعیت خطش، افکتاش، همه چیزش که میخواین تغییرات اینجا میارین و اوکی میکنین. در نهایت استایل پس چی میشه؟ تغییر میخوره. موضوع دیگه ای است که مثلا اگه خواسته باشیم نام استایل خودمون چنج بکنیم، استایلی رو که ساختیم مثلا نامش رو تغییر میخوایم بدیم، چه کار میکنیم؟ طور مثال سگ اینجا میخواستم مای استایل 1 نوشته بکنم، اینی ام وای شم کلان آمده. اگه بخوایم تغییرات بیاریم برای از این دو طریقه وجود داره، یا که کلیک راست میکنین اینجا مین مودیفای کلیک میکنین، در این قسمت نام تغییر میدین. طور مثال میگیم اینی وای کلان نباشه، مثلا وای کوچک باشه، باز برش میگیم اوکی. حالا سکن عنوان تغییر کرد. روش دوم داره برای تغییر عنوان یا تغییر نام استایل. سرش کلیک راست میکنیم، این قسمت نوشته است رینیم کلیک کردنی نامش از تغییر میدیم. طور مثال میگم نام از استایل باشه با نام my style 2.
زمان ما شما رو اوکی میکنیم. سکند شد مای استایل 2. اگر ما شما خواسته باشیم یک شارتکت می استایل گالری ره به نام استایل گالری میگه، بخوایم در این قسمتی که به نام کویک اکسس تول بار میگه اضافهش بکنیم. کلیک راست میکنیم یا نوشته است اد تو کویک اکسس تول بار. حالا این یک شارتکت از استایل های بخش استایل گالری در اینجا هم برای ما شما چی کرد اد کرد. استایل ما همینجا موجود است به نام مای استایل 2. اگر نمیخواستیم پس کلیک راست میکنیم یا برش میگیم ریموو فرام کویک اکسس تول بار. حالا دوباره از بین رفت. اگر ما خواسته باشیم امی استایل را که امیال ایجاد کردیم و ساختیم دوباره از بین ببریم. سکند استایل زمانی که شما میسازین در دو جای سیو میشه، هم در استایل گالری سیو میشه، هم در استایل پنل در این قسمت سیو میشه. استایل پنل ما شما گفتیم باز بکنیم Alt Control Shift S فشار میدیم یا که بالای این قسمت کلیک میکنیم. سکند یک کپیش گفتیم در اینجا ثبت میشه، یک کپیش هم در اینجا ثبت میشه. خب اگر ما شما خواسته باشیم امی استایلی که در اینجا هم داریم در اینجا هم داریم بخوایم دیلیت بکنیم. سکند شما زمانی که استایل را از بخش استایل گالری دیلیت میکنین و از بخش استایل پنل دیلیت نمیشه، یعنی از ورد دیلیت نمیشه. برای مثال بالا استایل کلیک راست میکنید چی نوشته است ریموو استایل فرام استایل گالری. زمانی که کلیک میکنیم استایل ریموو میشه. استایلی را که ما ساختیم میبینیم که از اینجا چی شد ریموو شد. اما در نهایت در ورد هنوزم هست، هنوزم ما شما در استایل پنل میبینیم که استایل ما شما اینجا موجود هست. اگر باز ما شما خواسته باشیم که استایل دوباره از اینجا هم پاک بکنیم، باز برای ما شما یک دکمه در این قسمت داریم به نام delete my style 2. زمانی که ما شما کلیک بکنیم در کامل استایل از ورد چی میشه پاک میشه. خب روش دوم یا روش ادوانسش که به حساب ساختن استایل بود بزرگ بخیر در ویدیوی بعد میخوانیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.